عدالت و حقوق بشری را تامین بکنیم. مردم پنجشیر و مردم‌های دیگر مثل زاویه‌ها و به هر بهانه آنها را شکنجه میکنند. ما اینجا جمع شدیم تا صدای آزادی را بلند بکنیم و عفو عمومی دروغ است. گزارش تهیه بکنند و صدای ما را هم رسانی بکنند. اونا را با خودشان بندی کردن که امیدوار هستم به این قسمت گروهای طالبا، بزرگان طالبا و گروهایشان دستور بدن که عملی بکنند با همون تعهدی که اینا کردن و عفو عمومی را اعلان کردن.